سلام، به رادیو شهرزاد خوش آمدید. خیلی خوشحالم که با من همراه هستید. امیدوارم حال دلتون خوب و زندگی باب میلتون باشه. برای شنیدن داستان‌ها سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید. داستان شهرباز و برادرش شاهزمان، قسمت 4 از مجموعه داستان شهرزاد قصه گو. زن زیبا سرش را با تأسف تکان داد و گفت این غول واقعا عفریت است. او مرا جادو کرده و طلسم مرا در کنار شیشه عمر خود در جایی پنهان کرده که نمیدانم کجاست. اولا هیچ ضربه‌ای بر تن او کارگر نیست. حتی اگر شمشیر هم بر فرق سرش وارد کنی صدمه‌ای نمی‌بیند. مگر اینکه از خواب بیدار می شود و آن وقت است که دمار از روزگار کسی که به او ضربه‌ای زده در می‌آورد. در ثانی چون مرا جادو کرده و طلسم شده او هستم، اگر بیدار شود و مرا نبیند، نفیرکشان و پرواز کنان حتی تا آن سوی دنیا هم به دنبال من می آید و مرا می یابد. سخت به بند می کشد و بیرحمانه تر عذاب می دهد. من در روزهای اول اسارتم به دست این عفریت به قصد فرار از چنگ او دست به چنین کاری زدم، ولی متاسفانه سخت‌تر گرفتار شدم. باید بدانید من تا آخر عمر محکوم به این سوختن و ساختن هستم. زن زیبارو که ریسمان پر از انگشتری ها را در دست داشت، وقتی آن دو برادر را در مقابل خود دید و فهمید که آنها مشتاق به شنیدن داستان او و قصه عفریت هستند، گفت من دختر مغرور سرداری سفاک بودم. خواستگاران بیشماری داشتم که افرادی صاحب لیاقت بودند. اما من در بازی دادن آنها احساس لذت می کردم. کار بسیاری از عاشقان و دلدادگان من سرانجام به جنون و آوارگی و خودکشی رسید. از جمله پسری پاک نهاد که تنها فرزند یک زن شوهر از دست داده بود و چون آن پسر نیز کارش به خودکشی رسید، مادر دلسوخته‌اش نفرینم کرد و گفت امیدوارم عفریتی سر راه تو قرار گیرد. تو را برو باید که روزی 100 بار بمیری و زنده شوی. از قضای روزگار غولی بیشاخ و دم که همین عفریت به خواب رفته است عاشق من شد و من که از پیدا شدن این غول خیلی ترسیده بودم و نفرین آن مادر بیچاره را در مورد خودم اجابت شده می دیدم، به اولین خواستگاری که بعد از این غول از راه رسید جواب مثبت دادم که در شب عروسیم در یک لحظه غفلت همراهانم در راه مشاطه خانه این غول مرا دزدید و جادویم کرد و به عقد خود درآورد و طلسم مرا در کنار شیشه عمر خودش در داخل غاری در دل کوهی قرار داده که من هرگز نتوانستم نشانی آنجا را بیابم. اما خودش گاهی پرواز کنان و نفیرکشان به آنجا می رود و باز می گردد. اکنون 5مین سالی است که من اسیر دست این عفریت سیاه دل هستم. هرچند می‌دانم به خاطر آن دل شکستن‌ها و نابودی و مرگ آن همه پسران جوان که عاشق من بودند به چنین عقوبتی دچار شده‌ام و تا آخر عمر هم باید اسیر این عفریت سیاهکار و چنین اهریمن بدقلبی باشم. اما برای تلافی در صدد گرفتن انتقام از او هستم. دو برادر با تعجب پرسیدند ممکن است بگویی چگونه داری از این غول بیشاخ و دم که تو را اسیر و گرفتار کرده انتقام میگیری؟ زن زیباروی بدسیرت جواب داد این غول بیشاخ و دم خواب بسیار سنگینی دارد. وقتی به خواب می رود تا فردا همان وقت از خواب بیدار نمی شود. مگر اینکه من شاخه خشکیده ای را داخل گوش چپش نمایم. در آن صورت هراسان از خواب می پرد. من برای گرفتن انتقام از این غول بیشاخ و دم وقتی که او به خواب می رود که معمولاً هر 3-4 روز یک بار است، با مردان بیگانه که در ساعات خواب عفریت سر راه هم قرار می گیرند معاشر و همنشین می شوم. این مردان هم که می خواهند با من باشند در پایان معاشرت و نشست خود به آنها هم یک انگشتری از ایشان به یادگاری می گیرم. و همانطور که دیدید انگشتری های ستانده و ریسمان کرده ام 570 عدد است که امیدوارم 571 و 572 را از شما دریافت کنم. دو برادر یعنی شاهزمان و شهرباز از شنیدن حرفهای آن زن به ظاهر زیبا اما عفریت
آنچنان به خشم آمدند و از پیشنهادش به قدری شرمگین شدند که توقف در آنجا را جایز ندانستند و به راه خود ادامه دادند. قدری که جلو رفتند، شهرباز به برادر بزرگتر خود شاه زمان گفت: وقتی از ماجرای خیانت این عفریته در حق شوهرش باخبر شدم، دریافتم که غم و اندوه من و تو در برابر بدبختی و فلاکت آن غول بی شاخ و دم با تمام قدرت جادوگریش هیچ است. لذا من قصد دارم دوباره به قصر حکمرانی خود برگردم و بقیه گناهکاران اندرون قصرم را مجازات کنم و به سلطنت خیش ادامه دهم. حال بگو تو چه خواهی کرد؟ آیا به سرزمین سمرقند و قصر حکومت خیش باز می‌گردی؟ یا می‌خواهی تا آخر عمر نزد من بمانی که البته آن تصمیم یعنی ماندن در نزدم سعادتی برای من خواهد بود؟